کمپین اعتراض سبز در بیانیه‌ای که در جرس منتشر شده از ناپدید شدن کوهیار گودرزی فعال حقوق بشر طی 2 ماه اخیر و همینطور بازداشت مادرش خانم پروین مختره خبر داده و یادآور شده که مقام‌های جمهوری اسلامی ایران کماکان در مورد این ربایش سکوت اختیار کردند. در بخشی از این بیانیه همچنین آمده در شرایطی که بیش از 230 روز از ربایش یاران جنبش سبز میرحسین موسوی و مهدی کروبی و همسرانشان میگذرد و تا به امروز نهادی در حکومت پاسخگوی این آدم ربایی نبوده، شاهد ربایش یکی دیگر از فعالان سیاسی و اجتماعی در ایران هستیم. در پاسخ به این بیانیه کمپین اعتراض سبز، کانون‌ها و مراکز اجتماعی و حقوق بشری در حدود 20 شهر در اروپا، آمریکا و استرالیا روز شنبه تظاهراتی برپا کردند. در حالی که یکی از این حرکت‌ها در شهر هامبورگ ادامه داشت، آقای داوود قندی از دانشجویان جنبش سبز درباره این برنامه و خواسته‌های گروهش اینطور به رادیو فردا گفت: ما در شهر هامبورگ در محل تجمع همیشگی حامیان مادران پاکلاله دور هم جمع شدیم تا پاسخ بدیم به فراخوان کمپین اعتراض سبز در حمایت از آقای کوهیار گودرزی. این مراسم حدود 20 شهر در سراسر دنیا برگزار میشه با اکسیون‌های مختلف، تجمع در مقابل کنسولگری و سفارتخانه‌های رژیم جمهوری اسلامی یا مثل هامبورگ با تجمع در مرکز شهر و در دست داشتن پوسترهای آقای کوهیار گودرزی. سعی میکنیم توجه افکار عمومی رو به وضعیت ایشون و همینطور به وضعیت بقیه زندانیان سیاسی در ایران جلب کنیم و اطلاعات بهشون بدیم و همینطور این پیام رو به داخل ایران بفرستیم که ما ایرانیانی که در خارج از کشور زندگی میکنیم به یاد اونها هستیم، اونها رو فراموش نکردیم و حمایت میکنیم ازشون و خواستار آزادی سریع و بدون قید و شرط آقای کوهیار گودرزی و همینطور سایر زندانیان عقیدتی و سیاسی در داخل ایران هستیم. این اکسیون با همکاری حامیان مادران پارک لاله در شهر هامبورگ و گروه 22 خرداد حامیان جنبش سبز در شهر هامبورگ برگزار میشه و سعی میکنیم توجه افکار عمومی جامعه هامبورگ رو به وضعیت نقض حقوق بشر و وضعیت زندانیان سیاسی داخل ایران جلب کنیم. شهرام میریان، رادیو فردا.